خب میدونی چند وقت بود تو خونه نشسته بودم پای میکروفون؟ بریم سراغ جنبندی آس. به من این دو ماه خیلی چسبید، خیلی حال داد. دو ماه شد دیگه اگه اشتباه نکنم. رقابت بین بچه ها، رقابت بین گروه A, B, C، یعنی گروه من، کیارش با بهراد، خیلی چسبید. ببین این ویدیویی که داری میبینی اگه تا الان هیچی از حرفای من متوجه نشدی اوکیه. من واقعا میخوام خیلی رفاقتی باز تو ادامه بیشتر راجع به آس صحبت کنم. میخوام تاپ 10 یعنی چیزی که تو ذهن خودمه از این دوره رو بهت معرفی کنم. ریاکشن به گروه بی و سی داریم، یعنی موزیکایی که من نشنیده بودم که فینالیستای بهراد و کیارش اجرا کردن، ریاکشن اونو داریم. و خلاصه الان یه مدتی با همیم دیگه، بشین چیل کن حالشو ببر. یه شب من این داستان حالت 1285 بار تعریف کردم ولی حالا باز دوباره. یه شب یه دختر خانومی توی تلگرام به من یه دونه وایس، به من البته وایس نمیده، به کیارش وایس میده به صورت ناشناس و یه موزیکی رو اجرا میکنه. اگه اشتباه نکنم موزیک گوگوش بود ولی حالا، و خیلی صداش خفن بود. ما اون شب که گوش دادیم اینو گفتیم آقا این خیلی باحاله، بذار اعلام بکنیم ببینیم اگه کسی صداش خوبه. ناشناس هم میفرستن دیگه، یعنی اصلا هویتت معلوم نمیشه. همینجوری یه سری ها فرستادن، همینجوری الکی شخمی شخمی آس یک درست شد. اصلا هیچ گروه بندی نداشت، هیچ برنامه ریزی نداشت، هیچ، که توی آس یک سارینا نفر اول شد. رسیدیم آس دو، گفتیم بابا بذار یه ذره اورگانایزتر باشیم و یه ذره حرفه‌ای‌تر بریم جلو، گروه بندی کنیم. و بعد امیر پارسا اومد و تو سه تا گروه تقسیم کردیم بچه‌ها رو، گروه من و کیارش و امیر پارسا، که از گروه کیارش نیکی اول شد ولی فینالیستامون شدن نیکی و هلیا از گروه امیر پارسا و کیمیا از گروه من، که تریو درست شد. گفتم سلام خانوم بی خیال نگو فردا چی دیگه، بس خانوم نگو تکلیف در را چی میشه. گفتم سلام خانوم دیگه برام خانوم. واقعا پروژه سختی بود، یعنی پدرمون در اومد تا این پروژه درست شد. فکر کنم یک سال خورده ای هم زمان برد. من لینکش هم میذارم توی دیسکریپشن اگر دوست داری، یعنی برو ببین یه بار اگه ندیدی. 8 دقیقه موزیک تاریخ موزیک فارسیه، حالا تاریخ موزیک فارسی که کلی موزیک اون تو نیست ولی همون دیگه، ایده همچین چیزیه که بعدم نشد، یعنی باحال شد. از این قضیه باز کلی گذشت، ما هم یه ذره شل کرده بودیم، گفتیم دیگه حتما از آس خبری نیست و اینا. یه ذره دوباره بچه‌ها پوش کردن، باشه مثلا کیارش فلان فلان نمی‌خوایم برین. گفتیم آقا بریم دیگه. من یه روز که پستو گذاشتم که آقا برای آس کسی میخواد بفرسته کارشو، دیگه ایمیلا که اومد گفتم ببین دیگه ریدی، دیگه شروع شد. این سری فرقش این بود که ما خواستیم رپرا هم بیان و جدا از اون گروه ها هم بیان، که گروه من توش دوباره یه گروه بود ELR، گروه بهراد باز یه گروه دو نفره بود به اسم دوجم و یه کس دیگه که اسمش یادم رفته، گروه کیارش هم که توش دوباره یه گروه نیکسا بود که خیلی خفن بودن، خیلی خفن بودن. من ازتون خواهش میکنم برین تلگرام، جدی میگم، لینکش باز این پایین هست، یه دونه پین کردم که برو بریم همه اجرا رو گوش کن. از اونجا که بزنی آس شروع میشه، پلیلیست کامل شروع میشه، از اونجا میتونی تمام موزیکا رو گوش کنی. و من تاپ 10 هم که تو این ویدیو بهت میدم، تو میتونی حالا گوش کنی که اون 10 تا رو اگه دوست داشتی گوش کنی یا اصلا بری موزیکای خودت پیدا کنی. رسیدیم به پایان قضیه که توی دوره سوم داداشت برنده شد. البته من که برنده نشدم، گروه ELR که تو تیم من بود برنده شد. از همینجا بهشون تبریک میگم، ولی هنوز آس تموم نشده. مثلا همون رسمی که تو آس دو هم داشتیم که سه تا فینالیست با هم اجرا کردن، یه همچین اجرایی هم دوباره قراره بیاد از ELR به اضافه دنیز و آنیا که فینالیستای دو تا گروه دیگن، که الان تو پروسه ساخت اونیم. الان بریم ریاکشن من به دو تا فینالیستای دیگر رو نگاه کنیم، که من دیشب این ریاکشن رو گرفتم، یعنی نمیدونستم قراره چه اتفاقی بیفته، ولی بریم اینو ببینیم اول. خب این یه جورایی میشه اولین ریاکشن من که دارم برای شما میذارمش، حالا احتمالاً توی یوتیوب. رسیدیم به فینال آس، قاعدتاً شما الان باید تمام توضیحات آس رو شنیده باشین و بعد به این مرحله رسیده باشین. سانگ سلکشن من هم که بعد از این داستانه. خب من کاری که میخوام بکنم، موزیک گروه بچه‌ها رو میخوام گوش کنم. اول از گروه بهراد شروع می‌کنم، موزیک فینال بذار گروه کیارش رو اول بریم. All of Me، جان لژند اگه اشتباه نکنم، که دنیز خونده از گروه کیارش و زده ریمیکس، حالا یا مشاپه با یه ترک دیگه است یا اینکه نمیدونم حالا ریمیکس دقیقا یعنی چی. اینم بگم من الان که دارم اینو ریکورد میکنم، دقیقا بذار ساعت رو بهت نشون بدم، 10:19 است، 10 دقیقه به 11 ایران دیگه، 11 رای گیریه، یعنی من قبل از رای گیری دارم
ریاکشن میرم که تأثیر نذاره. For all of us. که بالا میخونه رو دوست دارم، ولی همیشه مشکل بزرگی که با صدای دنیز داشتم تو کل پروسه آس این بود که همیشه بالاه، پایینش خیلی کمه. حالا بذارین اینجا چی میشه. چرا ریمیکس؟ باید من جواب سوالامو بگیرم. 5 دقیقه هم هست آخه، یه منطقی باید پشتش باشه دی. اینجا مهمه. گفتم بهت پاشا تو کی بودی؟ گفتم بهت ریمیکسش معلومه. اینو از یکی اسکی کردی؟ کیارش یا دنیز؟ نه اسکی که نه، ولی ایده گرفتی دیگه. آنیا و فائزه ریمیکس کرده بودن. شیطونا ایده رو گرفتی، ولی اوکی. جهنم واسه ما، تو میخوابی من میرم بیرون میشم بالشو. این تحریره رو خیلی دوست داشتم. یه بار دیگه وسط خونم قبل صبح چشت باز و بسته شد. واو واو واو، خوبه خداییش. من به جای تو میرم، تو بمون اینجا، بمون اینجا. باز چی داری؟ واو خیلی خوبه خودش. خیلی اومدم گیر بدم، نمیذاره. میاو واو واو، صدا عجب صداییه. واو، بذار من سری موزیک سروتونینم گوش کنم. موزیک سروتونین موزیک اوریجینال خود بهراده. اینو اول من بگم قبل اینکه گوش بدم میدونم. حالا من دقیقا نمیدونم با هم دیگه خوندن، نه با هم که نامردی اگه خونده باشین جدی، یعنی همین الان دیلیت میکنم آهنگو. نه با هم دیگه که احتمال نخوندن، حالا شاید نمیدونم. ولی اون موزیکو من اصلا نمیدونم آنیا چجوری میتونه، یعنی چجوری میخوره به صدای آنیا که اجرا کنه. حالا چرا اینقدر سوال میپرسم؟ بذار گوش کنیم دیگه. برو بریم. دوست دارم وقتی که همیشه هوا چراغونی توی همیشه شبا خاطره میسازی همیشه برام روزای خوبمون دیگه نزدیک الها من میذارم چشمام رو یزید من بهراد وزه آخر امضای خودش رو کار گذاش دیگه تعطیل موده بل با هم شغل میریم تو استخ بلی روز بل باز دست و تو میگیرم من باد فردا رو میبینم ما با هم تا صبح میرخصیم ساعت با تو ثانیه است باز دست و تو میگیرم من باد فردا رو میبینم ما با هم تا صبح میرخصیم ساعت با تو ثانیه است. ببین وزه اومد چند جا هم تو تلگرام گفت تابستون میترکنین، قشنگ موزیک تابستونیه، میدونی چی میگم؟ ولی حالا بذار یه چیزی میخوام بگم بعدش میگم، الان وسطش خراب میشه. موزیک
موزیک بوی کوکونات میده. قبول داری خدایی؟ بهرادو دارم وسط جنگل تصور میکنم که داره سامبا میرقصه، یه همچین حالتیه. با تو برام همیشه دردا چیه نگانستی که دریا دلم برو لرزیده صد بار از این به بعد فقط نستی که من باش زیر آفتاب ما بلو شدی میریم تو هم دیگه لگوتوری کسی تو مخم به جستو نیل میریم تو هم دیگه لگوتوری رسونی به هم صرف تو نیل نور دل صبح میاد روی تن تو میدونی که وصله موده من به تو داد میزنی با همه شعران خوش شدیم هم اینجا کف تهران باز از تو میگیرم من بابا یزیده من فیت دادی دیگه باش دیگه بابا فیت دادی دیگه بابا مگه میشه فیت بدی با فینالیستت براد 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 رضا رضا فردا رو میبینم ما با هم تا صبح میرخصی ساعت با تو ثانیه است باز از تو میگیرم من با فردا رو میبینم ما با هم تا صبح میرخصی ساعت با تو ثانیه است وایسا تو غذا موه ساعت با تو ثانیه است بمون ساعت با تو ثانیه است هلا ای هلا باریکلا ولی باریکلا موزیک وافعی نه موزیک انتخاب درستی بود ولی نباید میخوندی. من نظر خودم رو بگم همین الان هم رأی گیری شروع شد رأیم ندادم هنوز یعنی دروغ بهت نمیگم رأی من که کامل مشخصه خب اصلا چه رأی بدم ببین من حسم میگه آنیا بیشترین رأی رو نداره خب حالا دلیلش میگم چیه بین ELR و دنیز دو به شکم ولی چون دوست دارم که ELR باشه من میگم به ترتیب ELR دنیز و آنیان بله همینطوره ببین حالا من یه توضیح بهت بدم این که اصلا معلوم نیست واقعا شاید تا فردا عوض شه حالا ما بی خود خودمونو اینجا مسخره نکنیم ببین انتخاب کردن اون موزیکه برای آنیا به نظر من بزرگترین اشتباهی بود که بهراد میتونست بکنه برای فینال دلیلش هم اینه که آنیا خب اصلا این شکلی خودش رو پرزنت نکرده بود تا الان مثلا ویکند خونده بود نه فلان فلان یهو بخواد با یه موزیک این شکلی آپ بیت بیاد فینال اجرا کنه خب خیلی ریسکیه دیگه منطقی هم هستش مثلا اونور دنیز دیدی چی کار کرد یعنی اصلا ELR رو فاکتور بگیر باز دنیز از آنیا قوی تر بود دیگه ولی بین دنیز و ELR واقعا نمیشه دوتا سبک مختلفه حالا من خودم سلیقم نه سلیقم واقعا دنیزم هست خب اجراشو ولی خب دوست داشتم ELR باشه دیگه پیشا پیش پاشای آینده که قراره صحبت بکنی اگر بردی بهت تبریک میگم دمت گرم خیلی دوست داشتم همیشه با گذشتم صحبت کنم نوکرتم همیشه هر چی دارم از توه یه نکته دیگه هم بگم جای امیر پارسا به شدت خالی بود تو آسسه خب به خاطر مشغله کاری و اینا نمیتونست باشه هماهنگ کردیم دیگه قرار شد بهراد باشه گروه سوم حالا ایشالله آس چهار نفره بریم سراغ تاپ 10 داداشت من سعی کردم توی تاپ 10 هیچی رو در نظر نگیرم چی بود رفت تو حلقه ببین جدی بهت میگم من توی تاپ 10 سعی کردم هیچی رو در نظر نگیرم که مثلا اولا که از هر نفر یه دونه اجرا گذاشتم مثلا بهترین اجراش که از نظر من بوده رو گذاشتم یا مثلا از یک نفر 5 تا موزیک نذاشتم به اینا فکر نکردم کی تو گروه کیه و چی من اون چیزی که حالش بود و وایبشو گرفتم و باش حال کردم و نوشتم از دهمی شروع میکنیم آنیتا بیوتیفول want a fact to follow I'll be want a fact to follow here today gone tomorrow but you have to walk a thousand miles ببین این که تو این ریسکو بکنی و بیای موزیک اینقدر معروف و اینقدر اصلا
عجیب غریب و سخت امنم رو بخونی، من واقعا توقع داشتم آنیتا بیاد مرحله بعدی. یادم با آنیا و فائزه بود توی تایمی که باید یعنی حذف میشد یکیشون، نمیدونم کدوم از اون دوتا باید حذف میشد، ولی میدونم آنیتا باید میومد مرحله بعد بدون دخالت دسته، یعنی ما نیومدیم رأی بدیم و اینا. خدا رو شکر دیگه هر قوری میخواییم بزنین دیگه باید به خودتون بزنین. ما واقعا اگه با برنده مشکل دارین، اگه با حذف شده مشکل دارین، با هرچی مشکل دارین، دست خودتون رو میبوسه. ما اصلا وایسادیم کنار، گفتیم اصلا حوصله نداریم فوششو بخوریم. لب به لبم بود با مثلا چه میدونم اجرای قبلی که مثلا میشد چه میدونم 11مین اجرا تو ذهن من، ولی گفتم بذار بیاد تو تاپ 10. اجرای بعدی شاید خیلی انتخاب عجیبی باشه، چون برای راند اول آسه، یعنی راند اول این دوره است و اصلا تو گروه منم نیست، ولی یادم خیلی با این موزیکال کردم واسه چند بار تو ماشین منم روی پلی بودین، از گروه کیارش بار بود قوزک پا. بذار من تنها باشم، میخوام که تنها بمیرم، برم و گوشه یه تنها. ببین من اصلا موزیک رو شنیدم تو این مایه ها بودم که ویسه سر شاهه، نمیم تو ذهنم داشت اون اجراه توی یه برنامه خیلی حرفه‌ای میدونی جلو میرفت، نه اینکه مثلا یه نفر رفته ریکوردش کرده حالا فایل MP3شو فرستاده ما آپلود کنیم تو تلگرام. خیلی باحال بود، خیلی باحال، من خیلی حال کردم با اجراش. اجرای هشتم، برسم به تیم خودم، نه آوا به خاطر تو. دیدی آرام جانم، تا کنون وصلت ندیدم، گر به من مهری نداری. ببین یه چیزی راجع به اجرای آوا توضیح بدم. یادمه که یه نقطه‌ای بود گروه ما قرار بودش که 5 تا ترک بیاد اگه اشتباه نکنم، و آوا تا دقیقه 90 نمیدونست چی میخواد بخونه. یادمه دقیقاً توی اون لحظه و اون زمان پوست شیر خیلی وایرال بود. بعد با آوا که صحبت کردیم قرار شدش که یعنی این موزیک رو بخونه، و خیلی هم لب مرز بود، یعنی یا خیلی خوب اجرا میشد چون همه دارن هی ابیو میشنون، مثلا اپیزود آخر پوست شیر اومده همه تو اون جوان، دقیقا صبحش که همه اون اپیزود رو دیده بودن، عصرش موزیک آوا اومد. برای لمس تن عشق کسی باید باشه، باید که سر خستگی تو. ولی خب یادمه با یه اختلاف کمی نرسید دیگه مرحله بعدی دیگه. بعد خیلیا گفتن چرا الانی موزیک رو انتخاب کردی، سریا گفتن دمش گرم خیلی باحال بود همش داریم گوش میدیم و اینا، ولی سلیقه است دیگه، موزیک کلا سلیقه است. اینه که اگه اجازه میدی هشت من آوا باشه، ولی موزیک به خاطر تو. بریم سراغ شماره 7. این موزیکی بود که من دقیقاً توی ماشین داشتم یه جایی میرفتم یه جای دیگه، طبق معمول همیشه که من تو ماشینم، موزیکا اومد و من زدم. بعد دو سه تا ترک هم بود، یادم توی مرحله رسیده بود که زیاد نبود، حالا یا 5 تا بود یا 3 تا بود یادم نمیشه بود، خورده فائزه گل باوینه. گفتم اخ این که اصلا سنتی، الان باید برسم قشنگ یه منقل و وافور بذارم بشینم مثلا گوش کنم فلان. گفتم حالا دیگه بابا تو ماشینیم دیگه گوش کنیم. اینو من گذاشتم، یعنی همونو ماشینو کچ کردم رو به سورتی برم کلاب. آخه اصلا موزیک عجیب غریبه، یعنی واقعا اصلا کلا سیستمو عوض کرد. حالا من یه اعترافی هم میکنم اینجا. اعترافم اینه که من واقعا از این موزیک تأثیر گرفتیم و تو راند بعدیش یه چیزی مثل همون، حالا تو همون ژان درست کردیم، موزیک زمستون افشین، اون افشین نه که سانیا اجراش کرد، ولی همچنان من اعتراف میکنم که موزیک فائزه واقعا بهتر شد، یعنی پکیج درستری. من اینجا ببین واقعا گروه من گروه فلانی نداره، اینجا داریم حق میگیم، بارش حق داریم امروز. شماره 6 موزیک سلنوفیل از ELR. میگه ما نه یا تو بیا بجاش، چه شب و مونه روی مونه روی مون، خونه خودمونه خونه مونه خودمون، یه جای دور. این موزیک تمام المان‌های هیت شدن رو داره. من خودم به شخصه واقعا بالای 15 بار این موزیک رو گوش دادم، یعنی شایدم بیشتر حتی. هم فلوش خوشگله، هم کورسش کچیه، و به نظر من بهترین خروجیشون این موزیک بود. شماره 5م بلایندینگ لایتس از آنیا. آقا من نمیدونم آنیا چرا انقدر توی چت و اینا، حالا خیلی نه انقدرم نه، ولی
هر از گاهی هیت میشد و صداش اتوتونه، نمیدونم اونجوریه اینجوریه. اول که من بگم آقا خیلی ها واقعا دوست دارن با آنیا کار کنن، حالا ما نمیگیم اینجا اسما رو، صداش واقعا یونیکه. اصلا یعنی چی اتوتونه؟ خجالت بکش. ما الان داریم توی دوره‌ای زندگی میکنیم که موزیکایی که داره میاد، اصلا کلا خواننده‌ای که دور و برمون دارن میخونن، چرا نظر شهرام شب‌پره‌ای میدین اصلا بعضیاتون؟ نمیدونم این اتوتونه، این بلد نیست بخونه، مثلا این موزیک که جزء موزیک ایرانی نیست. بابا سبک موزیک سبکش اینه دیگه. بعدم خیلی جاها اتوتون نیست، جنس صداش این شکلیه، شبیه بیبی وایس. بعضیا فکر میکنن که مثلا این الان داره کارهای عجیب غریب میکنه، ولی نه، واقعا جنس صداش این شکلیه. موزیک خامم که فرستاده بود تو ایمیلش، مثلا داشت مثلا سارن میخوند، ولی همین شکلی بود. به نظرم بهترین اجراش این بود و مناسب ترین جا هم پنجه. شماره 4، فینالیست بعدی و نفر دوم آس 3، دنیز All of Me. ببین ریاکشنم هم هست، عقبتر دیدی، نمیتونم انکار کنم که خفن بود. میدونی چی میگم؟ یعنی من تازه داشتم با یه دیده اینجوری که رقیب خیلی چیزی نگیم که چیز شو اینا، ولی واقعا خفن بود اجراش. سویچه خیلی مشخص بود. راجب کاور آرتش من توضیح ندادم. دم ماهان گرم جدی به خاطر تمام کاور آرت هایی که زد، به خاطر تمام کارهایی که انجام، خود کاور اصلی آس، کاور بتلا، کاور فینالیستا و کلن این ویژوالی که برای آس داره همیشه ادامه میده خیلی باحاله و من واقعا خیلی دوستش دارم. این کاورم که مطمئن نیستم ایده کیارش بود یا ماهان، احتمالاً کیارش، چون ذره کیارش از این مریض بازی‌ها در میاره. این دره که بازه و اونور چیزه، بعد اون درو باز کن، بعد All of Me، اصلا یه حالت خیلی باحال داشت، خیلی باحال بود. به نظر من بهترین کاور آرتی بود که کلن توی این دوره بود، ولی موزیکش میشه موزیک چهارم دیگه. شماره 3، سما Lost Without You. I think I'm lost without you. ببین واقعا گذاشتمش 3 به خاطر اینکه، یعنی اگه راداش میذاشتمش 1، خب به خاطر اینکه این موزیک موزیکی بود که من شاید بیشترین تعداد پلی، البته بعد اون موزیکی که شماره 1ه، این بود. و واقعا نه به خاطر اینکه سما تو گروه من بود، اصلا نه، حالا هر چقدرم بگم باور نمیکنی، ولی خب گوش میدین دیگه، خود گوش کنی دیگه میتونی قبول کنی تا یه حدودی. گوش دادن به موزیک واقعا حالمو خوب میکرد و سما هم دقیقا همون تایمی که آنیتا حذف شد، سما هم حذف شد. موزیکش اشتباه بود فکر کنم که حذف شد. نفر دوم هیزل آرکید. خیلی ادعای بزرگیه این چیزی که دارم میگم و امیدوارم حالا چنان کسایی که تو تیم منن و کلان چیزا ناراحت نشن و همه چی سر جاش. من الان دیگه دارم به عنوان یکی که کلن داره بیرون آسو نگاه میکنه نگاه میکنم دیگه. به نظر من هیزل قدرتمند ترین وکالیست این دوره آس بود و شاید خیلی جاها بتونی چیز کنی، خیلی جاها شاید بتونی اگه کل آسم در نظر بگیری بتونی 100% میتونی جزء تاپ 3 بذاریش حتی. و باز برای من خیلی عجیب بود که تو اون دوره، یعنی ستایی حذف شد، نه البته تو ستایی حذف نشد، توی بتلش با دنیز حذف شد که اون موزیکم خیلی خفن بود. خلاصه که دوم حلالت. شماره 1، سانیا نفرین. گریه مکن که سر جدا. من فکر کنم بیشترین تعداد شعر، کلن شعر کردن موزیک توی آس، من داشتم نگاه میکردم توی آنالیز و اینا، این موزیک بود و حتما یه دلیلی داره دیگه. حالا نه من به خاطر شعر بخوام بذارمش 1، دلیل دیگه اینه که توی راند اول آس و تو گروه من سانیا این موزیکو که فرستاد، من قشنگ به آس این دوره امیدوار شدم. یعنی گفتم اگر موزیکا این شکلیه و این وایبو داره که اصلا بابا لتس گو. یعنی واقعا از جا بلندم کرد موزیک، خیلی حال کردم با اینکه خیلی مینیمال، خیلی ساده، ولی همون آسه، همون وایبه، میدونید باد میاد و مثلا یه آتیش روشنه و کنار آتیش نشستی و اینا، و خیلی حال کردم. حالا یه توضیح بدم که چرا اصلا ELR که خب برنده شده و فینالیست منه، موزیکش جز تاپ 5 هم نبود توی لیست من. چون من موزیکایی که
دوئت بود و در واقع بتل بود و نذاشتم. اگر بتلا رو میتونستم بذارم، قریب آشنا ELR و سانیا شاید میتونست بیاد دوم شه، یعنی تاپ 3 میتونست باشه. منتها این موزیک داره فاینال میشه که احتمالاً تو همین موقع هم الان میرسه دستم. حالا یا میذاریم تلگرام دوباره یا دیگه میذارن بچه‌ها تو اسپاتیفایشون، چون از اینجا به بعد واقعا باید بچه‌ها رو ساپورت کنین، همه رو، اونایی که حال میکنین و قطعا. به خاطر همینم هم من موزیکایی که خیلی فاز رپی داشت و یه ذره از اون حالت کنار آتیشی دور بود، من اونا رو توی اون لیست خیلی در نظر گرفتم. به خاطر همینم هم خب اون موزیکایی که هرچی میومد نزدیکتر میشد یه ذره اون فاز رو داشت. ذهنیه دیگه، هیچ توجیهی پشتش نیست، صرفا مثلا سلیقه من این مدلی بود دیگه. آقا من الان بهراد رو گرفتم، تاپ 10 منو که دیدین دیگه، بذار اینم تاپ 10 بهراد چیه. بهش گفتم نوشتی تاپ 10 تو؟ آره، بدون اوردر رندوم. تو بگو ببینم کدوماش تو گروه منم هست. باربود قوزک پا. آره یک که میگم یعنی بدون ترتیب همینجوری. اوکی. بعد اچ اسکیزوفرنیا، به خاطر اینکه به نظرم بیشترین اسکیل رپ رو توی این آهنگ، تو کل آس، تو این آهنگ به نمایش گذاشت. باور نکن اگه میگم شرم بی مخاطب، این روزا دو به شک کم که کنم چی و باور، مثل همیشه نشد که باشیم شبیه قصه ها، تو دلبری و نبوسیدی دیو و آخرش بگو بینم خوبه. خیلی خفن رپ کرده توش دیگه. بعد روژینا میبوسمه، میگن همه جا آسمونش یه رنگه اینجا ولی بی تو بی رنگ آسمونه. عاشق تیم خودشه. خب آره میمیرم خودم و تیمم. خب روژینا میبوسمه چون خود شروینم پشماش ریخ وقتی شنید. پشماش ریخ چی گفت؟ چی گفت شروین؟ برای شروین گذاشتم گفتم این رای نهی بود، گفتش که یعنی اینم من بهتر میخونه. جدی میگی؟ پشمام گفت من از این بهتر میخونم، یعنی میگفت روژینا بهتر خونده. دو جم و محض آیز بگو چشمات کن خفنیه واقعا، میتونی قشنگ تو ماشین تو اشغال بذاری گوش کنی کیف کنی. یه جایی تو پروداکشن هم ایده هاشو من دادم بهشون و عاشق خودم هم. اینم از این نارسیسیسته یارو. سانیا گل یخ خیلی وایبه. نوکرتم آقا، دمت گرم. وقتی بغز از موجه هم پایین میاد، بارون میشه. دنیز بوهیمین رپسدی، چون خیلی خواهد میخواست اینا هنگو انتخاب کردن. بعد فائزه گل بابینه، واقعا وایبه. خودت هم حاضری باش اکس بخوری فیکس. خب آنیتا بیوتیفول، به خاطر اینکه اصلا ریدم دیگه چیز، اصلا یهو رپ کرد، ورسای امنم رو رپ کرد و خیلی هم خفن این کار. پشمام ریخت. آره دقیقاً. ELR باید بریم. جدی میگی؟ چون دیس خودت بود؟ چون حواستم به شیطنتاشون هست، کثافتا رو. نه ولی خیلی باحال بود، حالا جدا از این که منو دیس کردن توش، ولی از اون چارچوب فانتونزی ددونی خارج شدن، یه حرکت جدید کردن که خیلی باحال بود. ایوال اینم از این خطرون اگه بی احترامی باشه یا بعد بیرا بگم، ولی اون که چکی چکی میکرد کرده تو. و فکر کنم این میشه ده دیگه. ده شد. یا سروتونین به دل مشخص. باز دستاتو میگیرم من، باد فردا رو میبینم، آبا هم تا صبح میرخسیم، ساعت با تو سامیرم. ببین تو در واقع دوتا موزیک آخری که الان گفتی، یکیش به خاطر این بود که دیس خودت بود، یکیش به خاطر این بود که ساخته خودت بود. اون یکی هم که تو پروداکشنش یه کمکی کردی، یه جورایی عاشق خودتی. ببین من سعی کردم آهنگای خوب انتخاب کنم دیگه، الان اینکه همه آهنگای خوب یه ربطی به من دارن تقصیر من نیست. خیلی خوب باشه دیگه، داری وقتمو میگیری. من یه دوتا honorable mention هم بکنم لطفاً. بله. نازنین ساقیش خیلی بود، مجبور شدم از این لیست بذارمش کنار چون میخواستم یه چیزایی رو کاور کنم، ولی ساقی نازنین رو خیلی دوست داشتم. تو میمونی و خیالت زخمی میشه بالت، برمیگردی تش پیش من که بودن تو لب. یه فکت راجب نازنین بهت بگم، یه چیز رندوم. اصلا من رفتم دبی، یه شب رفتم اجرای، تو هم گوش کن،
رفتم دبی، یه شب رفتم اجرای چیز یه تئاتری، بعد همونجوری تو اون سالن انتظار که بودیم یهو دیدم یه دختره با دوستاش اومد و اینا، چطوری باشه خوبی؟ من تو آس بودم، بعد من فکر کردم مثلا تو آس یک بوده. خب گفتم چه جالب، مثلا اون موقع و اینا یادش بخیر. گفت نه بابا چی یادش بخیر، من همین هفته پیش از گفتم تو کی بودی؟ گفتم نازنینم دیگه، ساقی و خونده بودم. گفتم پشمام، بعد اصلا فهمیدم دبی زندگی میکنه و اینا. خب یه نفر دیگه هم خواستی بگی؟ آهان یه آهنگی واقعا خب خیلی آهنگ خفنیه دیگه، هی فهمیاد نباشه، حالا با اینکه بتلا رو حساب نمیکنیم، ولی استارگرز به نظر من یه ترکیب بی‌نظیر از همه چیزایی بود که ما تو آس دوست داریم. Switch up my car, pocket any pain. اگه بهت گفتم که سرنوشت بوده داستانمون بعد ازش بوده، نه نکنی باور، نه حالا بازم گروه خودمه ولی کاری ندارم. همه خودش رو دارم میگن. واقعا دلم برای کیارش میسوزه که الان من ویدیو رو ساختم، بیشتر راجع به گروه خودم حرف زدم، تو رام گرفتم راجع به گروه خودت حرف زدی، بذارم الان آخرش راجع به گروه کیارش هم حرف میزنم. گروه کیارش هم خب خدای همه بچه‌ها خفن بودن دیگه، ولی گروه کیارش با سلیقه کیارش ساخته شده، گروه منم با سلیقه خودم، تو هم همینطور. آره. که آدم پیکش خودش باشه. آره واقعا گروه کیارش جدی خفن بود، یعنی یه جایی واقعا اینجوری بودم که یه جایی واقعا دروغ نمیگم احساس میکردم برنده گروه کیارشه. این کردیتو بهش بدم چون خودش هم نیست صحبت کنه، حداقل اینو بگم. همین دیگه، مراقب خودتون باشین. تا آس بعدی، خبرهای آس بعدی هم حتما تو پادکستی که با خودت بهراد و کیارش میگیرم راجبش بهتون میگم و ببینیم که آس بعدی که فعلا باید بریم سر پروژه فینالیستا که اونم واقعا چیز عجیب غریبیه. امیدوارم درگیر اون داستان ایدئال گرایی نشیم هممون، دوباره دو سال دیگه بیاد ولی اونم زود میاد. مراقب خود باش. آها چایی میخوری؟ باز چایی بذارم.